دوستان و یاران مهربان من و شنوندگان گرامی، در این دو هفته گذشته پاره ای از آشنایان و دوستان و یاران من که علاقمند به این مطالبی که من هر هفته میگم بودن، از کشورهای مختلف به هم تلفن کردند و با هم صحبت کردیم و درد دل کردیم و بعد اونها حرفشون این بود که بابا محمد رضا شاه دیگه هرچه هست و هرچه بوده تمام شده و بعد هم اوضاع و احوال جهان ایران رو به سوی برده که تغییرات عظیمی در سیستم به اصطلاح ایران داره پیدا میشه و بایستی که توجهمون رو به صورتی به اون چه که در ایران در حال تغییر هست جلب کنیم. خب من برای اینکه بتونم اون چرا که امروز در ایران روی میدهد براتون به روشنی و با دقت کامل و با استدلال روشن کنم و بگم که چرا و چطور این مسائل پیش آمده و چرا این طور شدیم و چگونه است که امروز پیشرو پیشگامان این نهضت در ایران خانم ها هستند، ناچارم که به هر حال پاره از مسائل رو بهش بیشتر توجه کنم. ببینید، من وقایع نگار نیستم، یعنی قصه های روزانه رو فقط براتون نمیگم. من یه تاریخ نگاری هستم که کنکاش میکنم در نوشته هایی که از بزرگان تاریخ ایران باقی میمونه و نوشته هایی که از اونها هست، چه در داخل ایران چه در خارج ایران، اینا رو بررسی کنم و نتیجه بگیرم که ما در چه حال و چه وضعی هستیم و چطور بالاخره از این حال و هوا بیرون خواهیم آمد. به این جهت هست که ناگزیرم پاره از مسائل رو بهش بیشتر بها بدم و روش دقت کنم و از شما دوستانم یاران مهربانم خواستارانم که به هم توجه کنید و مقدار زیادی مسائل که براتون تعریف میکنم بهش بها بدین تا شاید بتونیم روشنتر از آنچه که ما در کوره راه ها میریم مسائل رو پیدا بکنیم و ببینیم که چه خواهد شد. در هر حال میخوام اینطور براتون بگم، اگر ما نتوانیم اون چرا که به حقیقت و با روشنی کامل در ایران داره میگذره با به اصطلاح بیانی کافی اینا را از هم دیگه مجزا کنیم و روشن کنیم، باز ما در کوره راه ها میمونیم و گم میشیم در قضایا. شما همین امروز دقت کنید در ایران چه ما چه وضعی داریم. در ایران حالا چپ قدرت خودش رو داره و یادمون باشه که مقدار زیادی از قدرت آخوندیس رو چپ ها به وجود آوردن و خودشون هم در اون مداخله دارن و به اصطلاح مقدار زیادی از قدرت چپ رو در قدرت آخوندیس رو اونها هستن که دارن اداره میکنن، حتی در مجلس، در دولت، در سایر قضایا. و اینطور نیست که به اصطلاح آخونده یک سر خودشون بدونن چپ، نه. شما به دقت به این مسئله رو بیاندیشید که اگر در آن روزگاری که
انگلیس و امریکا در اول اوایل انقلاب به هم افتادن و نمیتونستن درک کنند که چه بر سر ایران خواهد آمد. روس ها با قدرت و بینش تمام توده ای ها رو بین آخوندیسم جا دادن و آهسته آهسته آنها رو به اصطلاح روان کردند، آشناشون کردند به مسائل سیاسی جهان و امروز اونها هستند که به اصطلاح حالا دیگه پیر دیر شدند و دارن مملکت رو اداره میکنن. اگر توجه نکنیم به اونها یقینا به جای نمیرسیم. این تنها از طرفی. خب یک گروهی هستند که هنوز طرفداران به اصطلاح رژیم پادشاهی هستند که و مسلماً علاقمند هستند که به اون روش و رویه سابق برگردند و حالا رضا شاه دوم یا عقاب ایشون یا هر که به هر حال اینها کم نیستند و قدرتمند هم هستند و می توانند اگر درست عمل کنند به خوبی از عهده بر بیان. علاوه بر این در بین خود آخوندیسم گروه های هستند که تنها مسئله آخوندی و مذهبی بودن براشون مطرح نیست، چون به اصطلاح اگر شما دقت کنید در خاورمیانه و کشورهای همجوار ما اکثریت این کشورها هم امروز دیگه دچار اون عواقب تنها مذهبی نیستن. اونها هم دیپلماسیشون قوی شده، هم به اصطلاح سیاستمداران روشنبینی دارن که می توانند با کشورهای مختلف دنیا بنشینند گفتگو کنند. پس بنابراین ما در به اصطلاح رشته های مختلف یک گروهی حتی ما در بازاری ها داریم که اینها یواش یواش روشن شدن و روابطشون رو با کشورهای غربی حفظ کردن و از اونها کمک میگیرن. بنابراین تا زمانی که من به شما بگم تا زمانی که ما ملت ایران نتوانیم با هم هم صدا و هم ندا بشویم و راه درست و صحیحی رو انتخاب کنیم که چگونگی آینده ما رو برامون روشن کنه و انتخاب کنه، به جای نمیرسیم و همچنان درگیر و دار این قبیل مسائل سرگشته و سرگردان باقی خواهیم موند. حالا من برای اینکه به هر حال این قضایا رو بهتر براتون روشن بکنم برمیگردم به دورانی که لازم است ازش اطلاعات بهتری و بیشتری داشته باشین. به این جهت میخوام براتون بگویم که حقیقتاً چه اتفاقاتی افتاد و چرا محمد رضا شاه تنها ماند و چطور شد که نتوانست حتی نزدیکترین دوستانش رو هم برای خودش نگه داره. شما یه مسئله رو بهش توجه بکنید. اعلی حضرت همایون شاهنشاه، اما مجلس داریم، مجلس انتخاب شده داریم که در آن در هر حال خوب یا بد، زشت یا زیبا، نمایندگانی از طرف مردم در آن مجلس هستند و آشنایی به امور سیاسی. از طرفی سنا ما 60 تا پیرمرد روشنبینی داریم که اکثریت این پیرمردها هم اتفاقا تحصیل کردگان اروپایی هستن. اگر به خانواده ها اینها نگاه کنید، اینها اکثریتشون یا تمام جوانیشون رو در اروپا و امریکا گذروندند یا تحصیلات زیادی در اونجا داشتند و آشنای به مسائل
هم به اصطلاح اغلبشون دکترا دارن، اغلبشون حالا یا حقوق دیدن یا دیگر دوره ها رو دیدن، ولی کاملا آشنایی به موازین حقوقی هستن. خود اعلی حضرت با وجود تمام آن که زیر فشار خانوادهش و به خصوص اطرافیان نزدیکش دور از پاره مسائل سیاسی میمونه و به خاطر اون خلق و خویی که از دوران رضاشاهی درش هست کمتر خودش رو آشنا میکنه با اطرافیانش، معلوس خودشون به تصدیق بسیاری از بزرگان سیاسی جهان مطالب رو خیلی خوب میفهمیدن و میدونستن. به این جهت میخوام براتون بگم که مجلس شورا، مجلس سنا و بعد شما 40 پیر دیر داشتید در دیوان عالی کشور ایران که اینا 90%شون تحصیل کرده های بسیار بسیار با فهمی بودن و به اوضاع و احوال جهان آشنا بودن و هم روزگار ایران رو خیلی خوب میشناختن. خب علاوه بر این گروه هایی بودن مثل همین هایی که در موقع غیر مقتضی متاسفانه از آنها اسم برده شد، مثل سلطان حسین اردنی عرض می شود که سلطان حسن عرض شود، سادات عرض، بسیاری از اینها که در موقع لازم خودشون رو در اختیار اعلی حضرت گذاردن و به خوبی هم او رو راهنمایی کردن. سادات روزی که اعلی حضرت سرگردون و مشوش در مصر بود و نمیدونست دیگه چه کار باید بکنه، یعنی به قول خودشون فریب خورده بودند که این رو هرگز یک آدم عاقل قبول نداره، سادات بهش میگه آقا هواپیما سوارشو برگرد به مملکتت، اونجا مملکتی توه، برو به مملکت تو اداره کن. سلطان حسن حسین اردنی بهش میگه آقا اگر جناب عالی خجالت میکشید از پاره قضایا و نمیخواهید مداخله بکنید و مقابل امریکایی ها بیستید، اجازه بده من بیام کنار دفتر تو اتاق پهلویت بشینم و من بلایی که سر من آوردند و من ظرف 3 تونستم با قدرت خودم اونو حل بکنم، اجازه ندم سر مملکت تو بیاد. ولی متاسفانه چرا؟ برای اینکه بله اعلی حضرت دیگه به جای رسیده بود که گوش به حرف هیچ کس نمیداد و خودش رو فارغ از همه قضایا دور کرده بود و منتظر بود که فقط ببینه که سولیوان یا آقای سفیر انگلستان برای او چه دستوری دارند. و همین مسئله هم او رو گرفتار طوری گرفتار کرد که عاقبت نتونست تصمیم بگیره و راه افتاد و سوار هواپیماش شد و بدون اینکه مسلما بسیاری از شماها که به من دارید گوش میدید، بسیاری از شماها در اون سن و سال بودید، اون روزی که ایشون سوار هواپیما میشد با اولیا حضرت ملکه میرفت دقت کردید با چه حال آشفته ایشون کارو میکرد، ولی هرگز آماده نشد این آشفتگی رو با مردم ایران در میان بگذاره یا با مقامات ایران در میان بگذاره. سوار هواپیما شد بدون اینکه بگه من کجا دارم میرم، بدون اینکه مردم ایران بدونن پادشاهشون کجا داره میره، رفت سوار هواپیما شد رفت.
خب وقتی که ایشون میخواد سوار هواپیما بشه فقط در این فکر است که 24 ساعت بعد در واشنگتن، در فرودگاه واشنگتن اونجا از هواپیماش پیاده میشه و میرود به منزل دوستش. یعنی اون چرا که ایشون در ذهنش خریده بود. اما آقای ریاست تشریفات دربار، مردی که سالیان دراز همراه ایشون بوده است و کسی است که از هر جهت امانتدار ایشون هست، میگوید که اعلی حضرت روزی به من فرمودند که کارتر گفته است خوب است شما سر راه امریکا سری هم به مصر بزنید و با سادات یک مشورت هایی در زمینه امور مصر بکنید. مردی که مملکت خودش از دست رفته، همه چیزش رو به یغما داده، برای نجات مملکت خودش رو به هر آب آتش میزنه، حالا بهش کجا گفتن، کی گفته، چه کسی این مطالب رو با ایشون در میون گذاشته، هیچ در تاریخ مفهوم نیست. فقط رئیس تشریفات دربار این مطلب رو در خاطراتش می‌نویسد که بله، اعلی حضرت به من فرمودند که ما دو سه روزی هم برویم به مصر و با سادات شور کنیم. خب معلوم است به اصطلاح، گرچه که خود اینها معتقدند که این یک فریب بزرگ بود، اما به روی خودشون نمیارن و باز هم بدون اینکه به سفیرشون در امریکا، یعنی به جناب ارشدخان زاهدی اطلاع بدن که ارشدخان یه همچی وضعی پیش اومده، به ما میگن اونجا برید، آیا رئیس جمهور از این مطرح خواهر داره نداره، یه تحقیق بکن، یه خبری بگیر ببین چه وضعی هست، نه البته وارد مصر میشن و بعد از سه روز اعلی حضرت به آقای رئیس تشریفات دربار میگوید که خب از سفیر مصر، سفیر امریکا ببخشید، سوال بکنید که کی و چه روزی هواپیمای ما به طرف امریکا پرواز خواهد کرد. خب و دلخوش که یکی دو روز دیگر به امریکا خواهند رسید. اما وقتی جناب ریاست تشریفات دربار شاهنشاهی با آقای سفیر امریکا این مطلب رو در میان میگذارد، ایشون میگوید که من فردا بهتون جواب میدم. اما فردا خیلی روشن و باز پاسخ ایشان این است که مقامات امریکا مصلحت نمیدانند که شما به امریکا بروید. خوب توجه میکنید؟ پس مصلحت میدانند کجا بروند، براش هیچ راهی رو تعیین نمیکنن، نمیگن برگردید به مملکتتون یا نمیگن در مصر بمونید، نه میگن ما مصلحت نمیدونیم به امریکا بیاین. در نتیجه ایشون سرگشته، آشفته، در به در فکری، نمیدونه چیکار بکنه. آقای رئیس تشریفات در خاطراتش نوشته است که تنها راهی که به نظرم رسید این بود که با ارشدخان زاهدی صحبت بکنم. اردشیرخان زاهدی ظرف یک روز مسئله را حل کرد و با شاه حسن پادشاه مراکش صحبت کرد و شاه حسن سفیرش را فوراً در همون روز فرستاد به حضور اعلی حضرت و ازشون دعوت کرد که به مراکش برود.
ولی دیگه کار از کار گذشته بود. اعلی حضرت با ندانم کاری خودش با بیگانه فکر کردن به مردمش و دور نگه داشتن خودش از واقعیت قضایا و اینکه امریکایی‌ها با او دوست و یک رنگ نیستن، خودش رو در یک آتشی افکند که دیگر هممان می‌دانیم چه روزگاری برای من پیش آمد. حالا براتون تعریف کنم که چه شد و چه گفتند و چه شنیدند. بله، محمد حسن این هیکل در کتاب ایران به روایتی که ناگفته مانده می نویسد که در 6 اکتبر 1977 آیت الله خمینی به فرانسه پرواز کرد. که قضیهش می دونید چجوری شد که ایشون به فرانسه رفت؟ آقای دکتر یزدی و اون دو مأمور دیگر، بنی صدر و اون یکی دیگه، تمام وسایل لازم رو فراهم کردن و در خانه کوچکی در نوفل لشاتو سکونت اختیار نمود. اعضای کمیته دانشجویان ایرانی در پاریس یعنی کنفدراسیون به رهبری ابوالحسن بنی صدر برایش ویلا اجاره کردند و بعضی از دانشجویان هم نقش گارد محافظ رو داشتن. آنها از پلیس فرانسه اجازه گرفته بودند. خوب توجه کنید، پلیس فرانسه اجازه گرفته بودند تعدادی از سلاح از آن جمله 2 مسلسل با خود حمل کنند. اما دوستان فلسطینی توانستند اسلحه بیشتری در اختیارشون بگذارند. با همکاری یکدیگر صورت گارد مسلح به خود گرفتند و هرگز هم پلیس فرانسه یا سایر مقامات نپرسیدند چرا. هیکل می نویسد که تنها نیرویی که موجب اضطراب و دلهره و نگرانی خمینی بود نیروی ارتش بود و می گفت تنها راه مبارزه با ارتش آن است که به هر طریق آنها را خلاصلاح کنیم و اعتقاد داشت که باید برای چنین امر مهمی به تمام وسایل ممکن متوسل شد. از نیمه سال 1977 میلادی گزارش مواردی فرار از ارتش منتشر گردید. بر اساس اسنادی که بعد از انقلاب به دست آمد، نخستین تشکیلاتی که در این زمینه و شگرد ویژه خمینی و یارانش درباره رفتار با ارتشیان گزارش مستند و دقیقی را تهیه و به شاه و سران کشور تسلیم نمود، مقامات اسرائیلی بودند. اما متاسفانه شاه با آنها بی‌اعتنایی نمود و استدلال می‌کرد که چون ایران در اوپک با اعراب همکاری و تنگاتنگی دارد، اسرائیلی ها هم میخواهند با این فرضیه ما را گمراه کنند و به ما ضربه بزنند. بدین سبب به گزارش هایشان اعتماد نکرد، آن را به دور انداختند، در حالی که بعدها مسلم شد چنان گزارش هایی اگر به موقع مورد توجه واقع میشد چه تأثیر شگرفی در انسجام نیروها داشت. وقتی اسناد منتشر شده امریکا و انگلستان و فرانسه و شوروی را درباره چگونگی فروریزی رژیم پادشاهی ایران به دقت از نظر می‌گذرانی و بعد کتاب‌های مختلف و متعددی که از ناحیه مخالفین و یا موافقین رژیم که ظرف سالیان نوشته شده زیر ذره بین میبری
و مجموعه حوادث اتفاق افتاده را جمع بندی می نماییم، به یک اصل مسلم و روشن بر می خوریم که هرگز قابل باور کردن نیست. غفلت، بیخبری، غفلت و بیخبری که به اشکال و صور مختلف در بین همه طبقات، نه یک طبقات به خصوصی، نه، در بین همه طبقات ایرانی تا حد وحشتناکی نمایان شده است. خوب توجه کنید، کشوری با آن همه ثروت مادی و معنوی، داشتن زنان و مردانی تحصیل کرده و آشنا و امور جهانی، ارتباطات وسیع با سیستم‌های مختلف، داشتن یک تشکیلات عظیم اطلاعاتی به نام سواک، آری به نام سواک، که امروز هم هنوز دست بر نمی دارد و دیدم که بی بی سی با چه بزرگ به اصطلاح نمایی هایی سواک رو به نمایش گذارد بود. بزرگ مردان دستن در کار اداره امور کشور، از همه مهمتر گروه عظیمی که تا آخرین لحظه خود را فدایی پادشاه می دانستن. چگونه ممکن است از آن چه در اطراف فروریزی امنیت، ملیت، هویت میهن، یعنی گرانمایه ترین ارکان خاندانی ایرانی می گذشت، آن گونه غافل و بیخبر مانده باشند که امروز بسیاری آن را به یک خودکشی دست جمعی تعبیر کردند. بعد از فرو ریختن آوار بدبختی و نکبت بر روی میهن اهورایی، باز به قصه گفتن نشسته ایم این روزها. هر کدام داستان کیه کیه من نبودم رو دم گرفتیم، تقصیر رو به گردن دیگران انداختیم و میاندازیم و فراموش کردیم که از سر تا ذیل هر کدام برای حفاظت از خانه و خانواده به قدر قدرت و تشخیص من ما مسئولیت داشتیم و هنوز هم مسئولیت داریم. عزیزانم، در صفحات پیشین این کتاب براتون تعریف کردم آقای دکتر امیرحسن افشار که سالها بود از نزدیکترین افراد به پادشاه بودن، در خاطراتش می نویسد اعلی حضرت را فریب دادند و ما در دام افتادیم که یکی از موارد مورد بحث رسیدگی به همین جمله است و اینکه چطور اعلی حضرت و دستگاه عریض و طویل وزارت خارجه و سیستم ارتباطی ایران اینطور به سادگی فریب می‌خورد و چرا اعلی حضرت معتقد بودند که سلیمان سوء نیت دارد و گزارش درستی از اوضاع ایران به کاخ سفید و مقامات وزارت خارجه امریکا ارائه نمی‌دهد. بنابراین لازم است که خودم به امریکا بروم و با کارتر و مقامات وزارت امور خارجه امریکا ملاقات کنیم و با آنها بگویم که اقدامات شما در بی‌ثبات کردن ایران نه فقط برای ما بلکه برای تمام منطقه فاجعه بار خواهد بود. آقای افشار در خاطراتش می نویسد زمان کندی هم که حکومت اعلی حضرت مورد انتقاد شدید دموکرات‌ها قرار گرفت، شاه با سفر به امریکا و گفتگو با دولت مردان آن کشور، کندی و مشاوران سیاسی او را قانع کردند که مسائل ایران آنچنان که برخی از مخالفان مخصوصاً رهبران کنفدراسیون دانشجویان ایرانی میگویند نیست، با چنان سابقه‌ای و با این هدف سلیمان طی ملاقاتی با اعلی حضرت موافقت دولت امریکا را برای سفر اعلی حضرت اعلام کرد و تأکید نمود که هواپیمای اعلی حضرت در فرودگاه اندروز نزدیک واشنگتن به زمین خواهد نشست
و از آنجا با هلیکوپتر به منزل دوست نزدیکتان والتر انبرگ می روید. یعنی اعلی حضرت، خوب دقت کنید، اعلی حضرت با داشتن مشاورین فراوان، مجلس، سنا، دیوان کشور و سایرین، از همه بالاتر دستگاه امنیتی عریض طویلی که مملکتی رو به زانو در آورده به نام سواک. بله، اما اونقدر عجله داشتن که صرفاً با حرف درگوشی سفیر امریکا که خودشون اعتقاد به سوء نیت او دارن، بدون آن که از سفیر خود در امریکا یعنی از اردشیرخان سوالی بکنن تا آقای سفیر تاییدیه رئیس جمهور امریکا را بگیرد و یا آن که منتظر نامه رسمی رئیس جمهور امریکا بشوند و از همه بالاتر بدون آن که هیئت دولت ایران، مقامات وزارت خارجه یا دستگاه امنیتی و اطلاعاتی کشور را از گفتگوی سلیوان مطلع بفرمایند، شخصا تصمیم میگیرند و خود را به فرودگاه میرسانند و سوار هواپیما میشوند. جناب افشار نوشتند که اعلی حضرت از سفر به امریکا راضی و خوشحال بودند. به من فرمودند در این صورت دو سه ماهی در سفر خواهیم بود. در تدارک سفر و تهیه هدایا بودم که اعلی حضرت به من فرمودند که کارتر رئیس جمهور امریکا پیشنهاد کرده بهتر است سر راه امریکا دو سه روز هم به آسوان برویم و در آنجا با انور سادات و جرالد فورد رئیس جمهوری سابق درباره قرارداد کیمپ دیوید ملاقات و مذاکره کنیم. با این مقدمات اعلی حضرت و شهبانو و همراهان به آسوان رفتند. امیدوارم شما خواننده کتاب و شما شنونده عزیز من خوب به مضمون گفتگو توجه کنید. نویسنده رئیس تشریفات دربار شاهنشاهی ایران است، نه یک شخصیت عادی، و گوینده هم اعلی حضرت همایون شاهنشاه آریامهر می باشد که مسلماً هر کلمه از گفته های ایشان باید مستند و معتبر و قابلیت اتکا به آن باشد. اعلی حضرت فرمودند کارتر پیشنهاد کرده دو سه روزی به آسمان بروند. تماس کارتر رئیس جمهور با اعلی حضرت چگونه بوده؟ کتبی بود یا وسیله تلفن مستقیم، یا آنکه باز هم سلیوان در گوشی مسیر رو تغییر داده؟ باز هم با هیچ یک از ارکان دولت ایران به مشورت نمی نشینند، زیرا دیرگاهی است که پادشاه فقط دو دوست و مشاور امین دارد، سفرای امریکا و انگلیس، و هر آنچه آنها بگویند و بخواهند برایشان حجت است و از همه بالاتر پادشاهی که در تب و تاب فروپاشی رژیمش نه خواب دارد نه خوراک، چگونه و با چنین ساده اندیشی تمام مشکلات کشور خودش را فراموش میکند و برای مشاوره در امور کیپ دیوید به آسوان میرود؟ چرا؟ امروز پس از سالیانی دراز میتوان گفت که خودبینی و عدم دوراندیشی، آری من بدون ملاحظه، من یه تاریخ نگارم، خودبینی و عدم دوراندیشی اعلی حضرت هم خود هم خانواده هم کشوری رو به باد داد. پس از سه روز اعلی حضرت به من فرمودن مذاکرات ما تمام شده، سادات هم باید به یک سفر رسمی به سودان برود، شما با سفیر امریکا در قاهره تماس بگیرید و بپرسید که در چه روز و چه ساعتی ما وارد امریکا می شویم. ایشان می نویسد که فوراً با سفیر امریکا در قاهره تماس گرفتم. ایشان گفتند که متاسفانه مقامات امریکا در حال حاضر
مسافرت اعلی حضرت را به امریکا صلاح نمی دانم. در آن شرایط آشفته و عصبی خودمان را در برابر یک توطئه یا یک فریب بزرگ می دیدیم و نمی دانستیم چه بکنیم و هیچیک از دولت مردان امریکا هم دیگر به تلفن های ما جواب نمی داد. حالا خوب به این نکته توجه کنید. قبل از هر مطلبی میخوام شما رو یک بار دیگه ببرم به زمانی که جمال امامی سناتور بود و سپهبد زاهدی نخست وزیر. یه شبی در منزل جمال دور هم نشسته بودن که زاهدی میگوید که نمیدانم چرا این روزها پادشاه از هر کاری بی جهت ایراد میگیرد. جمال میگوید که آیا شما برخلاف نظر شاه اقدامی کرده ای؟ سپهبد میگوید نه خیر. جمال میگوید در نخستین شرفیابی با اعلی حضرت صحبت خواهم کرد. جمال تعریف کرده که یک روز عصر به دیدار پادشاه رفتم. ایشان در کنار استخر قدم میزدند و برخلاف مرسوم عصای هم در دست داشتند. پرسیدم که آیا سپهبد زاهدی خلاف نظر و عقیده اعلی حضرت اقدامی کرده؟ پادشاه میگوید چرا چنین سوالی میکنی؟ جمال میگوید که نخست وزیر نگران است که پادشاه از اقدامات او ناراضی باشند. اعلی حضرت میفرمایند نخیر، خیلی هم راضی هستم. جمال میپرسد پس چرا اعلی حضرت در بسیاری از امور اشکال دارید؟ اعلی حضرت میفرمایند که زیرا میخواهم عصای حاکمیت را مثل این عصا شخصا در دست بگیرم. جمال با تعجب سوال میکند که اعلی حضرت توجه دارند؟ اگر روزگاری عصای حاکمیت از دست پادشاه بیفتد، کشور، ملت ایران، شخص اعلی حضرت دچار چه گرفتاری عظیمی خواهند گردید؟ پادشاه میگویند شما مطمئن باشید که هرگز عصای حاکمیت از دست من نخواهد افتاد. اما متاسفانه در آسمان دیگر مردی وجود نداشت که بگوید اعلی حضرتا در مقابل عصای افتادتان چه خواهید کرد؟ شما که به همه دنیا اطمینان میدادید که هرگز عصا از دستتان نخواهد افتاد، پس چه شد که به این آسانی و سهولت امروز میگویید فریب خورده ایم؟ خوب به این نکته ها توجه کنید یا دقت کنید در آنچه در ایران گذشته است و مردم ایران همشون تقصیر ندارن، بلکه خود شاه هم بی تقصیر نیست و اطرافیان شاه هم بی تقصیر بودن. آقای دکتر هوشمند نهاوندی در کتاب آخرین شاهنشاه می نویسد که در طی آن روزهای پر التهاب بود که ملک حسین پادشاه کشور هاشمی اردن از دوستان نزدیک و بلکه از محارم شاه به او تلفن کرد، گفت این کاری که امروز امریکایی‌ها به اجرای آن در ایران پرداختن همان بلایی است که می‌خواستند در سال 1973 بر سرم و کشورم بیاورند. من مقاومت کردم، شورش را فرو نشاندم، امریکایی‌ها ناچار شدند با من کنار بیایند. اگر تو نمیخواهی و یا نمیتوانی دستوراتی را که الزاماً خشن خواهد بود صادر کنی، به من اجازه بده که به تهران بیایم، در دفتر کوچکی در محل کارت مستقر بشوم و از طرف تو دستورات لازم را به فرماندهان ارتشت بدهم و به آنها بگویم که چه باید بکنن. خواهی دید که قائل سه روز فیصله خواهد یافت و امریکایی ها خفه خواهند شد.
دکتر ناوندی در همین کتاب می نویسد: روزی در قاهره پادشاه بعد از روایت این گفتار ضمن تأیید سخنان ملک حسین گفت: او حق داشت. من کاملا در مورد سیاست رویه امریکایی ها در اشتباه بودم. باز مشهور است که سادات بزرگ مرد عرب هنگامی که فهمید امریکایی ها دعوت از شاه را پس گرفتن، به او توصیه کرد که همین امروز هواپیمایت را سوار شو و به میهنت بازگرد. هنوز فرمانده کل قوای ایران در اختیارت هست. با قدرت مقابل متجاوزین ایستادگی کن. اگر میخواهی به نیروی هوایی و دریایی ایران فرمان بده تا ناوگان هوایی و دریاییت به مصر بیایند و از تو پشتیبانی نمایند و از همه بالاتر گروهی از مردان دلسوخته ایران امثال اردشیر زاهدی و عده‌ای از نظامی ها امثال سپهبد اویسی متفقاً خواستار آن بودند که اعلی حضرت کشور را ترک نکنند، منتها با آنها اختیار بدهند تا بتوانند با قدرت به پاکسازی میهن بکوشند. ولی ایهاد که پادشاه نصایح از ما بهتران را بیشتر میپسندیدند. دوستان عزیز من، باید جز به جز این مطالب رو با هم بررسی کنیم تا ببینیم چرا به چنین روزی افتادیم، چرا دنیا ما را به برهوت پرتاب کرده است. تا زمانی که ملت ایران کوچک و بزرگ با هم دست در دست هم نگذاریم، زن و مرد، دختر و پسر فریاد زن و زندگی سر ندهیم و همه با هم یک صدا و یک نوا دنبال آزاد شدن کشورمان از دست اجامر نباشیم، یقیناً به جایی نخواهیم رسید. باید با هم بکوشیم تا یک بار دیگر کشورمان را از دست اجامر آزاد کنیم. روز روزگارتون خوش، تا هفته بعد.